اگر شما هم دوست دارید علاوه بر درآمد بافت مو یه درآمد مازاد در کنارش داشته باشین، میتونید دردلاک رو شروع کنید. چون واقعاً با ابزار و وسایل کمی میتونید این دردهای جذاب و رنگی رنگی رو بزنید و به مشتری بفروشید و کلی کسب درآمد داشته باشید. پس قراره که از این ویدیو به بعد آموزش‌های دردلاک رو هم در کنار بافت مو داشته باشیم. حتما تو این ویدیو همراه هم باش که به معرفی ابزار دردلاک پرداختیم. خیلی وقت بود که درخواست برای آموزش دردلاک داشتم، اما خب میخواستم یه سری از بافت‌ها رو اول آموزش بدم و بعد بریم سراغ دردلاک. دیگه تصمیم گرفتم از اینجا به بعد آروم آروم دردلاک رو هم در کنار بافت مو بهتون آموزش بدم تا کسایی که علاقه به این لاین جذاب رنگی رنگی دارن جا نمونن و بتونن این آموزش‌ها رو هم ببینن. خب اولین آموزش از هر لاینی اینه که شما با ابزار و وسایلش آشنا بشید. پس توی این ویدیو ابزار و وسایل دردلاک رو به طور کامل بهتون معرفی میکنم. حتما این ویدیو رو به طور کامل ببینید، ابزار و وسایل رو یادداشت بکنید و برید برای تهیه کردنش که توی ویدیوهای بعدی که دارم بهتون دردها رو آموزش میدم بتونید همراه من پیش بیایید و دردهای جذابتون رو انجام بدید و ازش لذت ببرید. خب بریم برای معرفی ابزار کار درد زدن. فقط قبلش من یه نکته ای رو بهتون بگم. این که من تمام ابزاری که الان در خاطرم بود و فکر میکردم که برای درد زدن شما بهش احتیاج دارید رو آوردم. اما خب یک سری از ابزار وسایل هست که اوایل کار شاید تهیه کردنش انقدر واجب نباشه. میتونید فعلا اون وسایل رو فاکتور بگیرید و بعدن که بودجهتون بیشتر شد اون وسایل رو تهیه بکنید. که من حین معرفی هم بهتون میگم که کدوم وسایل رو میتونید برای اوایل کارتون تهیه نکنید. خب زمانی که شما میخواید درد بزنید اولین چیزی که بهش احتیاج دارید موهای 2 سربازه. یادتون باشه موهای 2 سربازتون حتما باید تمام پوش باشه. به هیچ وجه ما با موهای 2 سرباز نیم پوش دردلاک نمیزنیم. حتی اگر موهاتون نیم پوشه باید قبلش ویو بکنید و به عنوان موهای 2 سرباز تمام پوش ازش استفاده کنید. پس برای دردلاک حتما باید موهاتون تمام پوش باشه. هر چقدرم ببینید اون درصد پوش و اون میزان ویوش بیشتر باشه بهتر. الان برای من برند امتیه و پوش نسبتا زیادی هم داره. خب پس این شد موهای 2 سربازتون. وسیله بعدی دخترها شونه‌ای هستش که شما باید باهاش موهاتون رو پوش بدید. هم میتونید از این شونه پوش‌های شینیون استفاده کنید که دندونه‌های کوتاه و بلند داره. هم اگر بودجه‌اش رو دارید شونه فلزی تهیه کنید. با شونه فلزی خب کارتون راحت‌تر، سرعت کارتون هم بیشتره، اما اینجوری نیستش که با این شونه‌های پوش شما نتونید کار پوش رو انجام بدید. اگر اینجا یه مورد هست، اگر برای اوایل کار نمیتونید این شونه‌های فلزی رو تهیه کنید، میتونید با همین شونه‌های پلاستیکی کارتون رو شروع بکنید. یه مقدار که حرفه‌ای‌تر شدید و بعداً حالا بودجه‌اش رو داشتید این شونه‌های فلزی رو هم تهیه بکنید. مورد بعدی قلابه. ببینید من از هر قلابم 2 تا دارم، یعنی تک سر 2 تا، 3 سر 2 تا. اولا بهتون بگم توی آموزش‌هایی که من بهتون میدم قلاب‌های 2 سر خیلی استفاده نمیشه. منم پیشنهاد میدم که تهیهش نکنید. قلاب تک سر برای ظریف‌کاری، برای تمیزکاری، برای فیکس ابتدا و اون حالت درست کردن محل نصب دردلاک ازش استفاده میکنیم. قلاب 3 سر رو هم برای کارهای سرعتیمون باهاش کار میکنیم و از قلاب 3 سر استفاده میکنیم. من خیلی پیشنهاد نمیدم که الان شما بیان قلاب 2 سر رو هم به این وسایلتون اضافه بکنید. خیلی احتیاجی نداره. اما نکته‌ای که باید بهتون بگم، ببینید حتما تأکید میکنم، حالا امیدوارم توی دوربین مشخص باشه، حتما باید قلابتون سری سوزنی داشته باشه. الان ببینید من 2 تا قلاب دارم که این قلابی که رنگش تیره تره سرش معمولیه و این یکی سرش سوزنیه. کاملا فکر میکنم تفاوت این 2 تا قلاب تو دوربین مشخص باشه. شما باید حتما قلاب سوزنی تهیه بکنید. قلابای منم هر دوش برند امتیه. پس فرقی نمیکنه که حالا کجا، ممکنه از یه جای ثابت شما هم بتونید سوزنی بگیرید هم معمولی. پس زمانی که دارید قلاب میگیرید حتما تأکید کنید که سری سوزنی میخوام. هم کارتون تمیزتر میشه و هم سرعتتون خیلی بالاتر میشه، چون تو قلابایی که سریش ضخیمه
مویا در میاد یا کارتون به اون کیفیت و تمیزی نمیشه، هی اذیتتون میکنه. اما با سری سوزنی خیلی راحت‌تر و سریع‌تر میتونید درت هاتون رو انجام بدید. و اینکه بعضی قلاب‌ها دخترا روش عدد داره و بیشتر از نیم من پیشنهاد میدم که تهیه نکنید. یعنی دیگه نیم بزرگترین سایزی باشه که تهیه میکنید. خب ما بعد از اینکه درد و قلاب زدیم به وسیله احتیاج داریم که اون دردلاک رو بتونیم مرتبش کنیم و تمیزکاری هامون رو انجام بدیم. حالا بعد از اینکه با قلاب تکسر کامل تمیزکاری ها رو انجام دادید، باید یه وسیله حرارتی داشته باشید. خب هم میتونید از اتوی مو استفاده کنید، هم دستگاه بخارگر، ولی میتونید اوایل کارتون دستگاه بخارگر رو فاکتور بگیرید. با اتوی مو هم میتونید اون درت هایی که من آموزش میدم رو شما هم انجام بدین. اما دستگاه بخارگر یه مقدار کار رو حالا علاوه بر اون که شیک‌تر میکنه، تمیزتر میکنه، یه مقدار سرعت کارتون رو بالاتر میبره. اما اتوی مو واقعا واجبه. یعنی یه سری از درت ها هست که اصلا بدون اتوی مو نمیشه انجامش داد. پس بهتون نمیگم که اتو رو فاکتور بگیرید. اگر اتوی مو ندارید نمیتونید درت بزنید. واقعا میگم باید اتوی مو داشته باشین. اما بخارگر رو میتونید اوایل کار تهیه نکنید، ولی بعداً بهتره که تهیهش بکنید، چون سرعت کارتون رو بالا میبره، یه مقدار کار رو تمیزتر میکنه و اگر توی بعضی موها آسیب به مو بزنه، یعنی جنس مو جوری باشه که حالا یه سری از موها رو توی مو ممکنه بهشون آسیب وارد بکنه، آبشون بکنه، خب دستگاه بخارگر این ریسکا رو نداره و کارتون با خیال راحت انجام میشه و دیگه آسیبی به موهای دو سرباز نمیزنه. تا اونجایی که در خاطرم بود من تمام وسایل دردلاک رو بهتون معرفی کردم. حالا یه نکته هم بهتون بگم که من حالا یادم رفته بیارم اون وسیله رو. شما میتونید قلاب آفرو هم تهیه بکنید و یه دونه قلاب آفرو سایز حالا متوسط داشته باشید برای زمانی که میخواید مهره‌های دیزاین رو توی دردلاک بندازید. خب پس یه سایز متوسط قلاب آفرو رو هم میتونید داشته باشید. ارتباطی به ساخت دردلاک نداره. برای دیزاین های دردلاک میگم که میتونید اون رو هم داشته باشید که بعداً اگه خواستید دیزاین هاتون رو باهاش انجام بدید. خب اینم از لیست کامل وسایل دردلاک. باز اگر موقع آموزش ها ببینم وسایلی استفاده کردم که توی این لیست نبوده، حتما کامل بهتون توضیحاتش رو میدم که گیج نشید. امیدوارم که این ویدیو رو هم دوست داشته باشید. حتما کانال ما رو سابسکرایب بکنید، چون به زودی آموزش های خیلی درجه 1 و عالی از دردلاک هم براتون میذارم که بتونید دردلاک های خیلی خاص و درجه 1 درست بکنید. مرسی که تا انتهای این ویدیو همراه هم بودید.